بسم الله الرحمن الرحیم. سلام و درود خدمت همه دوستان عزیز. رحلت جانگداز پیامبر بزرگوارمون خاتم انبیا رو به همه عزیزان تسلیت عرض میکنم. شهادت آقا امام حسن مجتبی، شهادت آقا امام رضا رو به همه دوستان، به همه عالم تسلیت عرض میکنم. دوستان اگر وقت میکنید، اگر براتون امکان داره، حتما کتاب صلح امام حسن رو بخونید و از وقایع اون زمان بیشتر آگاه بشین و ببینین آقا امام حسن چطور با آبروی خودش این دین و این اسلام رو نگه داشت و چه بلاهایی که سرش نیومد. خب دوستان، از اونجایی که گفته بودیم قبلا، اگر کسانی دوست دارن تجربیات ماوراییشون رو بفرستن و ما به صورت فیلم توی یوتیوب نشون میدیم، تجزیه تحلیل میکنیم اون فیلمو به چه شکله، چطوریه. حالا اگر راه درمانی هم داشته باشه بهشون میگیم، براشون توضیح میدیم. و این فیلم ها در اصل برای همه دوستانی که نگاه میکنن یه تجربه است، یه تجربه بسیار بزرگی که میتونه خیلی کمکتون بکنه، اینو مطمئن باشین. خب یه نکته که خیلی مهمه رو اول بگم. دوستان به آیدی که زیر نویس میکنم لطفاً فیلم اگر خواستیم بفرستین یا صوتی رو خواستیم بفرستین به این آیدی بفرستین و دقت بکنین، چون همیشه متاسفانه یه اشخاصی هستن که خیلی سریع میان بقولن آیدی مشابه رو درست میکنن و سوء استفاده میکنن از این مسئله. متاسفانه حواستون با آیدی باشه. توی این اینستاگرام هم گذاشتمش، حالا توی یوتیوب هم سعی میکنم بذارمش، خود لینکش رو بذارم که بتونین استفاده بکنیم. و این لینک فقط برای همین فیلم ها و تجربیات شماست عزیزان. خب مورد دیگه، خب ما سفر داره تموم میشه، آخراشه. از همون جایی که خیلی از دوستان درخواست عقیقه دارن، انشالله به امید خدا تا 20 روز آینده سایتی رو داریم طراحی میکنیم. به امید خدا تا 20 روز آینده این سایت را میفته و خودم شخصا اعلام میکنم که اسم سایت رو میگم، وارد این سایت عقیقه بشین. هستم در خدمتون. در مورد مجوزش هم ببینین دوستان، من خیلی وقت پیش مجوز عقیقه رو داشتم و دارم، اصلا از اون لحاظ هیچ مشکلی نداره. و از اونجایی که ما مثلا یه تلگرام میذاشیم و این تلگرام خیلی شلوغ میشه، حالا همین تلگرامی که ما برای فیلم گذاشتیم نزدیک 2000 نفر پیام دادن. از این 2000 نفر کلا 4 نفرشون تجربیاتشون رو گفتن و اکثرا درخواست عقیقه بوده. خب توی این سایت تا 20 روز آینده ببینیم به چه شکل کارهای طراحیش تموم بشه و همه کاراشو اوکی بکنیم. با امید خدا اعلام میکنیم میتونیم برای پاکسازی اقدام کنید. و دوستانی که خارج از کشور هستن، معمولا بعضی از کشورها نمیتونین وارد سایت های ایرانی بشین. یه لینک پیپال یا پیپال چی بهش میگن، حالا این تلفظشو درست گفته باشم بهتون میدم انشالله. به امید خدا اعلام میکنیم که بتونین اگر دوست داشتین عقیقتون رو من انجام بدم، هیچ مشکلی نداره، من در خدمتیم. خب با هم دیگه میریم این تجربه رو میبینیم. این تجربه نکات بسیار مهمی درش گفته میشه که اینا رو شاید برای خیلی هاتون سوال شده باشه. اول با هم فیلم رو میبینیم، بعد در انتها تجزیه تحلیلش میکنیم، نوع درمانش هم میگیم. با هم دیگه بریم فیلم رو ببینیم. سلام، من این ویدیو رو برای کانال استاد کاوه ضبط میکنم. من حدوداً 2 سالی هستش که درگیر مشکلات ماورایی بودم و خب این دو قصه ها و کلا این اوضاع از زمانی شروع شد که خب من این نعمتی که در حال حاضر دارم و خب کمم هست رو خدا به من داده و هیچ دعایی، هیچ قصدی پشت این قضیه نبوده و من هیچ وقت توی زندگیم برای هیچ کسی دعا نگرفتم، برای هیچ کسی بد نخواستم و حاضرم قسم بخورم روی این قضیه که هیچ وقت بدی کسی نخواستم و تمام زندگیم در حال تلاش و پیشرفت برای هدف بزرگی هستم که توی قلبم هست و خب این چیزی نیست جز این که بتونم
شادی ها و خوشی هایی رو برای خودم و اطرافیانم به وجود بیارم. داستان من از اینجا شروع شد که من در واقع اینطور بذارید بگم که من خب اون موقع ها یادمه که نماز شب میخوندم و علاوه بر نمازهای روزانه خودم نماز شب هم میخوندم. یه روز خیلی اتفاقی وقتی فکر میکنم نماز صبح داشتم میخوندم، قبل از نماز صبح احساس کردم که یک پروانه‌ای به رنگ بنفشی حرکت میکرد و دور اتاق من رو این پرنده حرکت میکرد، این پروانه حرکت میکرد و درست اون لحظه به خودم فکر کردم که این نمیتونه واقعی باشه، این یک پروانه واقعی نیست. بعد از اون من شروع کردم به دیدن یه سری اشکالی که به رنگ‌های رنگین کمون بودن، طیف رنگی رنگین کمون رو داشتن و یه سری اجسام دایره رنگی که احساس می‌کنم از معلق هستن توی هوا، من اینا رو می‌دیدم. بعد از اون خب سایه دیدن ها شروع شد. من توی خونه سایه می‌دیدم و اون سایه واقعی بود، یعنی سایه خیالی نبود. فکر نمی‌کردم که ذهنم اینو ساخته باشه. بعد از اون خیلی جالب بود وقتی که من به نور نگاه می‌کردم، یه سری چشم‌های درشت می‌دیدم که اینا کاملا از جنس نور بودن. یعنی شما تصور بکنید، خب من رشته‌ام ژنتیکه و خب با میکروسکوپ کار دارم، با میکروسکوپ کار میکنم. زیر میکروسکوپ که نگاه میکردم یه سری اشکال نورانی میدیدم که این اشکال نورانی چطور بگم بهتون، اینا معلق بودن و انگار یک شکل سه‌بعدی خاصی داشتن، شکل‌های سه‌بعدی خاصی داشتن و انگار توپ‌های کوچیک نوری به هم وصل شدن و یک شکل سه‌بعدی به وجود آورده بودن و این اشکال سه‌بعدی دور چشم من میچرخیدن و گاهی اوقات هم اتفاق میفته که ببینمشون و جلوی چشمم میان و خب این هیچ توجیه علمی نداشت از نظر من و توهمم نبود، چون خیلی واضح میدیدم. بعد یک شب که برای رفته بودم سوپرمارکت که خرید کنم، وقتی برگشتم من چشمام آستیگمات هستش، فاصله دور رو نمیبینم. متوجه شدم که یک آقایی با یک شنل از خونه ما روی پل خونه ما واسطاده و میخواد بره داخل خونه ما. وقتی من اینو دیدم یه لحظه پنیک نکردم مثل افراد دیگه، کاملا فکر کردم که پدرم هست و پدرم داره میره، چون کاملا پا داشت، دست داشت و از فاصله دور احساس نمی‌کردم چون چشم نمیدید، ولی یه چشش یک نوری داشت و من فکر کردم پدرمه، اصلا نترسیدم و کاملا از در رفت تو. من فکر کردم که پدرم منتظر من بوده تا بیام و از در برم تو. رفتم داخل خونه، به مادرم گفتم که پدرم کجاست، نیومده. مادرم گفتن که نه پدرت نیومده و من گفتم که آقا من الان یه سایه‌ای دیدم، قشنگ رد شد اومد داخل خونه. و ما یک دوستی داشتیم که مادر من کلا عادت داشت، مادر بزرگم، به خاطر بیماری هایی که خودش داشت رفت دعا میگرفت. من آدمی نبودم که به دعا واقف باشم یا اعتقاد داشته باشم، ولی مادرم برای من دعا میگرفت، خودم نه. یه روز هم اون شب من نتونستم بخوابم و مادرم زنگ زد به این دعانویسه و این دعانویسه من گفتش که تو یک جن خیلی بزرگی رو دیدی و این به خاطر دعا اومده وارد زندگی شما شده، یکی برای تو دعا گرفته. شروع کردم من دعا گرفتم از ایشون. بعد از ایشون دعا گرفتم. شبش یادمه که شب من اومدم داخل خونه، هیچ کس نبود و وسایل من بی خودی پرت میشد این ور اون ور. یعنی شما حساب کنید یک سطح صاف که هیچ نیرویی وارد نمیشه یهو پرت میشد سمت زمین. من گربه داشتم و این گربه من به شدت به یک نقطه خیره میشد. وقتی به یک نقطه خیره میشد کاملا احساس میکردم که یه چیزی اونجا هست که گربم درک میکنه و همون لحظه گوشی میافتاد.
همون لحظه گوشی میافتاد و این اتفاقات رو داشتم. یک زمانی بعد همون شبی که این اتفاق افتاد دوباره بر من تکرار شد. دوباره گوش من از روی تخته که کاملا سطح استاک میتیش نوری بهش وارد میشد افتاد و من اون روز اومدم بیرون از اتاق گفتم که تو کی هستی؟ برای چی اذیت میکنی منو؟ خودتو به من ثابت کن که اینجایی، به من نشون بده خودتو. و اون لحظه که من این حرف رو زدم دوباره وسایل چیزی میافتاد زمین. خلاصه که این اتفاق برای من افتاد و من دعا رو گرفتم. خب بعد از اون من دیگه اینطوری به صورت شفاف نمیدیدم که داخل خونه است و پرسه میزنه و اینا. ولی از اون روز که نمیتونم بگم حدودا 1-2 هفته بعد مشکلات شدیدی بر من توی خواب اتفاق افتاد. من تو خواب اینا رو میدیدم به شکلهای وحشتناک. برون افکنی فعلا بر من اتفاق نیفتاده بود. من اینا رو تو خواب میدیدم، بعد قشنگ به من چاقو میزن. وقتی من پا میشدم دست و بدنم کبود میشد. خب میگفتم اینا چجوری اتفاق میفته وقتی که اینا توی بیداری من اینا رو ندیدم، ولی تو خواب این اتفاق بر من میافتاد. چاقو میذاشتم فایده نمیکرد، قرآن میخوندم فایده نمیکرد، اصلا انگار نه انگار. تو منو تهدید میکردن، کلی اذیتم میکردن، ولی خدا رو شکر تا اون موقع تا الان من به صورت فیزیکی دوباره نتونستم اینا رو ببینم. ولی یادم میاد که یک شب که من نماز شب میخوندم جنهای مسلمان رو دیدم، کاملا عبای سفید داشتن، با حجاب بودن خانم هاشون و آقایون هم همینطور ریش داشتن و اومدم و اسم من صدا زدم. و خب بعد از این که من دعا رو گرفتم دیگه اون از من دور شدم و نیومدن سمتم. من هیچ جن مسلمانی رو ندیدم بعد از اون موقع. و خب این اتفاق افتاد. بعد دیگه من گفتم که اوکی استاپ، دیگه من دعا ما نمیگیرم، دیگه تموم شد، دعا اصلا به هیچ عنوان نمیگیرم. و من همچنان توی خواب این مشکلات رو داشتم، بسیار اذیتم میکردن شبونه خیلی. بعد با یه آقای دعانویس دیگه آشنا شدم، میخواستم مشکلم رو مطرح کنم، همه از من سوء استفاده میکردن. و از وقتی که من به این مشکلم رو گفتم این آقا اولش گفتش که من مسلمانم، فورانم شروع کرد به من یه سری چیزا یاد دادن. گفتش که این مثل دعاست، بنویس برای این و اون. خب من نمیگم آدم بدی نیستم، من خیلی آدم خیرخواهی هستم. فکر می‌کردم که این برای دیگران خوبه، خب من میتونم یه نفعی به مردم برسونم. به خودم شروع کردم این کار رو. ولی خب یه لحظه به خودم گفتم استاپ، این الان ممکنه اسم پروردگار من نیست، اسم خدای من نیست، پس این ممکنه یه چیز تله طور باشه. دیگه کلا انجام ندادم، این اسامی رو در واقع انجام ندادم. و به مرور دیگه این اسامی که انجام نمیدادم این با من لج کرده بود، چون من فهمیده بودم که این آدم شیطانیه و بهش گفتم که کسی که از راه خدا نره آدم بدیه. خب من لج کرده بود و خیلی جالب بود که دقیقا میگفت که من چی پوشیدم، تو چه وضعیت و این وضعیت منو توضیح میداد به من. نمیدونم جادوگر بود، احساس میکنم که جادوگر بود. و خیلی بعد از اون دیگه اذیت‌های این جن‌ها خیلی بیشتر شد. توی بود که من صدای رد و پاشون رو توی خونه احساس می‌کردم، کاملا داشتن راه می‌رفتم و وسایل خونه تکون می‌خورد. مثلا می‌رفتم کاملا مطمئن بودم که این وسایل رو من الان اینجا گذاشتم، می‌رفتم می‌دیدم تکون خورده رفته روی یه جای دیگه. و خب من واقعا اذیت شدم و توبه کردم، گفتم خدای من حتی نمی‌ذارم مادرم هم دیگه حتی برام دعا بگیره. ولی باز این مشکل ما برای من درست نشده بود. دوباره یه آقایی بودن، یه آقای مشهدی که اینم دعانویس بودن، مادرم باش آشنا شده بود. دوباره مشکل منو مطرح می‌کرد، میگفت دختر من اینطوری درگیره. بعد من موضوع برون افکنی رو نگفتم. من خیلی به صورت آگاهانه خودم میتونم که بدنم رو خارج کنم تا حدودی از بدنم، به صورت کامل نمیتونم این کارو بکنم. وقتی این کارو میکنم یه حاله مغناطیسی انگار دور بدنم رو احاطه میکنه و
خواب هستم و با تمرکز کامل این کار رو انجام میدم و به خاطر ترسی که دارم نمیتونم کامل روحم از بدنم جدا کنم، ولی وقتی که احساس میکنم روحم از بدنم جدا شده دستم بی‌حس میشم، انگار یه من دیگه ای داره از بدنم جدا میشه. این عمل رو انجام میدادم و خب گاهی اوقاتم موفق میشدم، ولی هیچ وقت به صورت کامل موفق نشدم این کار رو انجام بدم. و خب نماز خوندن ها که زیاد میخوندم و حتی نماز شب میخوندم دیگه در حال حاضر گذاشتم کنار و خب واقعا وقت نمی کنم انجام بدم و خب اشتباه من همینه به نظرم. و خب بعدش دیگه اینطور بگم که خب برون افکنی هم داشتم. بعد با همین آقایی که آشنا شدم، ایشون من گفتن تو 2 تا جن داری. بعد من چشممو که میبستم 2 تا چشم بزرگ میومد جلو چشمم، یعنی اینا کاملا میدم که منو میبینن. بعد وقتی چشممو میبندم اینطور بهتون بگم که کاملا چرخش چاکراهای قسمت سرمو میبینم، کاملا با سرعت زیاد این میچرخه و یه حاله های بنفشی رو از خودش تولید میکنه و اگر توجه بکنم، اگر خب مراقبه انجام بدم، اگه خب مثلا خیلی چیزا رو تو زندگیم رعایت کنم، این بیشتر و بیشتر میشه. ولی در حال حاضر احساس میکنم چون میترسم ازش گسترشش نمیدم، خیلی میترسم. بعد اینکه هدف من کلا از اینکه مراقبه داشته باشم و کلا پرواز روحینا، هدف من از اول این بوده که دلم میخواستش که ارتباطم با خدا قوی تر باشه، نه به خاطر منفعت شخصی اصلا این کار نمی کردم. و خب این آقای دونیس من گفتن که من 2 تا جن تو از بدنت میکشم بیرون و یه سری وردها خون، گفت مستقیم رو چشای من نگاه کن. بعد از اون احساس کردم یه چیزی انگار از این گردن من انگار خارج شد و ایشون خب دست به بدن من زدن. خب منم خب آدم حساسی هستم، به اینجور چیزا زود واکنش نشون میدم. ناراحت شدم که ایشون داره از من سوء استفاده میکنه، ولی خب واقعا بعد از اون من دیگه اون 2 تا چشم رو ندیدم و انگار واقعا بهبود پیدا کرده بودم. ولی اذیت و آزارای جنا تمومی نداشت واسه من. طوری بودش که وقتی به شدت من از خواب بیدار میکردن، یک آن وقتی روح به بدن برمیگرده انگار من ضربان قلبم میرفت بالا و خیلی مشکلات دیگه پیدا میکردم. هنوزم دارم این قضیه، هیچ وقت خوب نشده. و اینکه مثلا منو توی اتاق حبس میکنن و خیلی جالبه که یه نکته بهتون بگم، من خیلی پیش‌فرض اسم خدا و یه سری آیه‌های قرآن یادم میاد، تو اون حالت منو خفه میکنن. خب ولی من وقتی اون آیات رو هی تکرار میکنم مثلا پیش‌فرض، از اون حالت در میام و فکر میکنم این یه عنایت خداییه که من میتونم اینا رو به یادم بیارم و از شرشون خلاص بشم. بعدش که با استاد کاوه آشنا شدم، ایشون خیلی راهنمایی کردن توی کانالشون و اینا، خیلی اطلاعات پیدا کردم راجع به این موجودات و اینا و احساس می‌کردم که خیلی مفید بود برای من. ولی باز من مشکلم حل نشده و احساس میکنم گاهی که گناه میکنم حتی کوچیک، اینا باز به من نزدیک میشن و سعی میکنم تا جایی که ممکنه گناه نکنم، حتی گناه‌های کوچیکی. به نظرم هیچ وقت تو زندگیم گناه‌های خیلی بزرگ انجام ندادم. به نظرم اینه. اونطور که خودم آدمی هستم که خودم رو زیاد ارزیابی میکنم در روز و دل کسی سعی میکنم نشکنم و گناه‌های کوچیک انجام میدم، احساس میکنم بازم اینا میان سراغ من و ول نمیکنم. و اینکه من اون موقع‌ها خداوند یعنی عنایتی که داشت، توی خواب میتونستم با مردار ارتباط بگیرم، طور که خاله مادرم رو دیدم توی خواب و قبل از این مادر بزرگم بمیره اصلا من اینو داشتم. از قبل انگار میدونستم که قراره اتفاق بیفته. کلا این حس شیشم من به شدت قویه، هر وقت اتفاق بد میفته متوجهش میشم، یه وضعیت خطرناکی پیش میاد من قبلش متوجه میشم. ایشون با من توی خواب گفتن که کاملا درک میکنم. ایشون توی خواب من گفتن که خیلی آدم چیزی بودن، آدم معتقدی بودن
توی خواب من گفتن ببین من همه کار کردم تو زندگیم، نماز میخوندم، آیت الکرسی، نمیدونم. یادمه که برای امام حسین زیارت عاشورا زیاد میخوندم. گفتش که تو خواب گفت من همه اماما رو، پیامبرا رو دیدم، ولی هنوزم که هنوز ناراحت بود و گصه میخورد. میگفتش که من به خاطر عدم صله رحم نتونستم که اینجا خوشحال باشم و مدام گریه میکرد، اشک میرید، میگفت حالا من بده و میگفتش تمام اون نمازه هیچ کدومش به درد من نخورد. و یهو یک آن من ایشونو بغل کردم تو خواب، یادمه گفتم اشکال نداره، درست میشه، این شرایط اوکی میشه، به هر حال همیشه اینجوری نمیمونی. و یک آن از خواب بیدار شدم و خب اونجا فهمیدم که چقدر حق الناس برای خدا مهمه، چقدر از حق الله مهمتره. واسه همون سعی کردم که حق الناس ها همیشه تو زندگیم رعایت کنم، ولی هیچ وقت نفهمیدم که من چرا انقدر دچار مشکلات ماورایی شدم. شاید هدف من درست بوده، شاید اون موقع که من با جنای خوب ارتباط میگرفتم باید همون رو ادامه میدادم و هیچ دعانویس دیگه نباید از این قضیه خبردار میشد. ولی من چون به نظرم احمق بودم رفتم به یکی دیگه گفتم و مشکل من بدتر شد و سوء استفاده شد از مشکل من. این چیزی بودش که من خواستم با شما در میون بذارم. در حال حاضر تنها چیزی که میخوام اینه که میدونم که با مراقبه کردن و پاکسازی چاکراها میتونم حتی چشم سومم، پرده‌های بیشتری رو باز کنم از چشم سومم. منتها در حال حاضر از استاد کاوه اینو که میخوام اینه که فقط مشکل ماوراییم حل بشه. همین چیکار باید بکنم که این موجودات کلا ازم دور بشن. فقط اینو از استاد کاوه میخوام، نه چیز دیگه ای رو. همین بود. حالا اگه داستانه بیشتری هم بخواید، بیشتر بخوام از جزئیات تعریف کنم، حتما بهم بگید و فکر می‌کنم خیلی خلاصه و مفید. خب دوستان عزیز، بریم فیلم رو برانداز کنیم، چک بکنیم، تجزیه تحلیل بکنیم. اول اینکه ایشون به خاطری که تهذیب نفس انجام میداده و خودشو محاسبه میکرده و حواسش به نفس خودش بوده، این نکته خیلی مهمیه، و ورود میکنه به معنویات. خب نمازاشو به موقع میخونه، نماز شب میخونه. من قبلا گفتم نماز شب واقعا یه چیز خیلی خاصیه، خیلی خاصه، هر چقدر بگیم کم گفتیم در موردش. اینا همش باعث میشه که این دوستمون یواش یواش پرده های چشمش باز بشه، یعنی حجاب هایی از جلو چشمش برداشته بشه. موردی که ایشون میبینن یک سری گوهای انرژی میبینن، یا ما بهش میگیم گوی انرژی، گوشه انرژی. همین نورایی که مثلا بنفش و طلایی و سفید و دورور خودت میبینی یا تو خونه میبینی. قبلا توضیح دادم اینا دقیقاً همون انرژی هایی هستن که شما با اعمال و رفتار خودت دریافت میکنی و ورود میکنن توی بدن. این وقتی ورود میکنه توی بدن، البته یه چند روزی دورور حاله بدنت هستن، بعد وقتی ورود میکنه انرژی منفی خروج پیدا میکنه. خب حالا ما در دنیای ماورا یک سری گفتیم انرژی خار داریم، انرژی خارهایی داریم که شبیه هزار پاه، شبیه سوسک، شبیه مگس. خب البته مگسی که میگیم نه دقیقا همین مگسی که تو دنیای ما نه، حالا با یه تفاوتایی. در دنیای نور ما همچین چیزایی داریم مثل پروانه. مثلا یه پروانه میبینیم، یه پروانه که آبیه، یه پروانه که سبزه. خب یا گاهن احتمال داره مثلا حالا توی یه لولای خاصی احتمال داره یه موجودات کوچولویی ببینید خب شبیه فرشته است، بال داره و تغییر میکنه. مثلا یه بار چهره انسانی میگیره، یه بار چهره پرنده میگیره، یه بار چهره مثلا شبیه گل میشه ولی بالاش هست. خب حالا اینم هست، این مباحث هم هست. اینا همش همون انرژی هایی هستن که شما جذب میکنید که متاسفانه، البته این بذار قبلش بگم که این دوستمون، این شخص میگه که آقا من بعدها 3 موکل نورانی دیدم و حالا خب سفید بودن، نورانی بودن، خانماشون حجاب داشتن، آقایون ریش داشتن، عبا داشتن
و ایشون داشته یواش یواش ارتباطه رو میگرفته و داشته یواش یواش پرده های چشمش باز میشده. خب که متاسفانه مسیر رو اشتباه رفته. خب کسی رو نداشته، معلمی نداشته، کسی رو نداشته که این چیزا رو بهش بگه، استادی نبوده که راهنماییش بکنه. متاسفانه مسیر رو اشتباه رفته و قاعدتاً یک سری ترس ها و استرس ها هم برای آدم میاره. ما متاسفانه داریم میبینیم در حال حاضر شخص استاد داره، استادش داره بهش میگه این کار انجام میده، میره برعکسش رو انجام میده. خب اونا هم گرفتار میشن، هیچ فرقی نمیکنه. خب ایشون یواش یواش میگه من سایه هایی رو توی خونه میدیدم، سایه هایی رو میدیدم، موجوداتی رد میشدن. چرا میدیده؟ سایه میدیده چون داشته چشمش باز میشده، چون حجاب داشته برداشته میشده، لایه لایه داشته برداشته میشده تا یواش یواش مثلا 3 بعدی ببینه، 5 بعدی ببینه، شکلا فرق میکنه تا کامل واضح ببینه که زمان میبره. خب گاهن احتمال داره قطع و وصلی هم صورت بگیره، مثلا یک بار امروز واضح ببینه ولی چند روز بعدش دیگه واضح نبینه، که اون یک بار واضح دیدن هم دلیل داره که میگم بهتون. خب سایه هایی هم که میبینه اینا یا اماره خونه هستن، دارن تو اون خونه زندگی میکنن، یا موجوداتی هستن که اونجا رفت آمد دارن، خب یا موجودات وراثتی هستن که باعث میشه شخص ببینتشون، یا خادمین سحر، مثلا اهل اون خونه سحر و جادویی دارن. خب برای اینم داره چشمش باز میشه دیگه، خب میبینه دیگه، اول سایه میبینه. ولی نکته مهم ماجرا چیه؟ اول جن وراثتی خودشون نشون میده. این خیلی نکته مهمیه. اول اون جن وراثتی به صورت سایه میاد که معمولاً کسایی که میترسن هر سایه‌ای رو ببینن فکر میکنن یه جنه. مثلا یه سایه الان میبینه، 2 روز دیگه یه سایه دیگه میبینه، فکر میکنه یه همونه. این یکی از نکات مهمیه که کسایی که اول چشمشون داره باز میشه براشون اتفاق میفته. و مورد بعدی، حالا من منظورم با این خانم نیست، در کل میگم که همه بدونین، اکثر کسایی که به این درجه میرسن، خب کافیه 4 تا نور ببینن، کافیه 2 تا موجود ببینه، حالا چه نورانی چه تاریکی، کافیه یه برونفکنی داشته باشه، این شخص خودش نمیتونه این هیجان رو کنترل کنه و باعث میشه به مسیرهای اشتباهی بره. و این هیجانه کاری میکنه با این شخص که حالا بعضیا غرور میگیره توشون، بعضیا دیگه میرن زندگی های مردم رو تجزیه و تحلیل میکنه، حالا خودش هنوز مونده به یه جایگاهی برسه، تازه میرن در مورد دیگران هم نظر میدن. حالا گفتم منظورم به این خانم نیست ها. آخه ما دیدیم زیاده که اشخاص دیدیم، تا میبینه یه نفر یکم چشمش یه چیزایی رو دید، شروع میکنه هر کی رو میبینه بهش میگه دو تا جن داری، 2 تا سحر داری، 2 تا فلان داری، چاکرات اینجوره. یه جنی اومده به چاکرات چسبیده اینجوری گرفته تش. میدونی راهکارهای اشتباه به مردم میدن. خب برگردیم سر فیلمی که دیدیم. ایشون بعد از این که حالا سایه های رو میدیده، یک جنی رو به صورت واضح میبینه تو کوچه که چشماشم میدیده دارن برق میزنن. چرا این چشم جن رو واضح دیده؟ یک، خود جن خواسته این واضح ببینتش. برای هر کسی نمیتونن خودشون رو واضح نشون بدن، خب ولی چون این خانم لایه هایی داشته برداشته میشده، میتونسته حالا 1 بار الا 2 بار توی بیداری واضح خودشو بهش نشون بده. چرا واضح نشون داده؟ به خاطری که بتونه شخص رو مس بکنه. حالا مس کردن جن، حالا یا اصطلاحا ما میگیم مس بکنه، یا باد جن بفرسته، یا اون برق چشماش طرف رو بگیره از راه دور، که چی؟ اتصال رو برقرار کنه. اتصال به کجا برقرار کنه؟ به ذهن طرف. خیلی نکته مهمیه، به ذهن طرف اتصال رو برقرار کنه. به خاطر همین و این یک ترسی تو وجود طرف میندازه.
همه چی هم از همین ترس شروع میشه. همه چی از این ترسه. نترس، برو وسط لشکر از جنه، هیچ کاری بات نمیتونن بکنن. اگرم بخوام بات کاری بکنن دیگه اون جنای گندشن، اونایی هم که دیگه اصلا نمیان پیش انسانی، فقط یه بار میاد حالت میگیره و میره اینجوری. نترس کلن. و این جن هدفش این بوده ترس رو در وجود این خانم بندازه که بتونه اتصالاتش رو شروع بکنه. و اینا متوجه میشن. از کجا متوجه شدن؟ 3 موجود نورانی اومده. این هم جنی بوده که چی بوده؟ جن وراثتی بوده. متاسفانه پیش دعانویسی رفتن که اون دعانویسه بهش گفته که نه، شما 2 دعا داری، برای دعا نوشتن و با این دعاها رو باطل کنی. در صورتی که این جنی که دیدن کلا جن وراثتی بوده و وقت به قولن زمان و موقعیت و مناسب دیده و خواسته خودشو نشون بده، اتصالاتشو قوی تر کنه و نفوذ بکنه. خب این خانم هم میگن که حالا از قبلم دعا مادرشون میگرفته. خب اونم باعث میشه یه سری موکلین دعا هم باشن. ولی اگر دقت کرده باشین، از وقتی که رفتن پیش دعانویس دیدشون هم تغییر کرده. چرا دید تغییر میکنه؟ یعنی حالا آمیان اون حالت مدیومیش چرا تغییر پیدا میکنه؟ چون دیگه چشم از حالت روشن شدن بهشتی خارج میشه زمینی، میشه ارضی و یا میره تو تاریکی، فرکانس تغییر میکنه. ایشون قبلا چشمش داشته بهشتی باز میشده یا معنوی یا خدایی یا فرکانس بالا داشته چشمش باز میشده، ولی با این اتفاقی که افتاده این موجودات نورانی دور شدن، نتونستن اتصالاتی بزنن، چون اگر اتصال زده بودن سیاهی نمیتونست بیاد، چون اینا وقتی اتصال میزنن حصار درست میکنن دیگه، سیاهی نمیتونست بیاد و سیاهی هم موقعیت و مناسب دونسته، فهمیده، سری خودشو نزدیک کرده این جن وراثتی. خب ایشون گفتن جن شنل داشت. خب این که میگن جن شنل داره، مطمئن باشین همیشه یا پادشاهه یا لشکر خیلی بزرگی داره که شنل داره، یا جادوگره. یعنی جنای معمولی یا خادمین سر، اینا خیلی اصلا خادمین سر که اصلا ندارن، شنل ندارن. جنای معمولی هم شنل ندارن. کلا یا پادشاه یا صاحب لشکریه یا جادوگره، یکی از این 3 که شنل داره. این نکته رو خوب تو ذهنتون باشه اگه جای دیدید. و جن وراثتی بوده از قدیم الایام. این جن بوده در نسل اینا، متاسفانه بوده و خب حالا دیگه تا جای رسیدی که به این خانم وصل شده. و میگن وقتی که ما رفتیم پیش دعانویس، یعنی با دعانویس صحبت کردیم، وسایل خونه شروع کرد جابجا شدن، تکون خوردن، دیگه داشتن طرفو میترسوندن، ترس رو شروع کردن. چرا این اتفاقی میفته؟ 3 گروه بودن که این کار رو انجام میدادن. گروه اول اماره مکان، گروه دوم خادمین سحر، به هر حال از قبل مادر دعا میگرفته، و همین گروه جن وراثتیه. این 3 گروه وقتی قاطی بکنن همین اتفاقا میفته، وسایل رو تکون میدن، اذیت میکنن، تو خواب یهو به طرف یه لغتی میزنن، شروع میکنن اذیت کردن. حالا این خود اوضاع خرابه، باز طرف میخواد بره دعا بگیره، خود دیگه بدترش کنه و اینا آزارشون رو بیشتر میکنن، فشارشون رو بیشتر میکنن. و از اونجایی که این جن وراثتی این آقای مثلا جن بزرگی بوده، الباقی اینا همه با حرف اینو گوش بدن، حرفش رو گوش ندن اینا رو میزنه. یواش یواش این شروع میکنه مسئله رو مدیریت کردن. میگه آقا میخوای به ترسونی، مثلا اینو به این شکل بترسون، به اون شکل بترسون، که طرفو ترسشو اینقدر زیاد بکنن که مسیر رو اشتباه بره، هی بره پیش دعانویس، هی بره پیش دعانویس، یا تو این مسیر پیش دعانویس رفتن ها خودش دعانویس میشه یا خودش فالگیر میشه. خب یا اینکه باعث میشه اینقدر به این فشار بیاد
که حاله بدنش حجاب الهی شروع بکنه پاره شدن و وقتی هم پاره بشه اون جن وراثتی اصلی بتونه خودشو نفوذ بده. متوجهی؟ سریعتر تسخیرش کنه به جای که 10 سال وایسه تو 5 سال 6 سال کارهای تسخیر رو شروع بکنه. البته نه تسخیر 100% ها، تسخیر 100% خیلی طول میکشه و خیلی فرق میکنه. منظورم حالا 20% 30% بتونه تسخیر کنه، خودشو خوب بچسبونه. و این جن وراثتی سیاه‌پوش یه مشکلی این وسط داره. مشکلش چی بوده؟ 3 تا موجود نورانی این وسط هستن. اینا به این خانم یه کمکایی میکنن، نمیتونن دیگه نزدیک بشن، اصلا نمیتونن نزدیک بشن، ولی یه کمکای دورادور انجام میدن که گفتن مثلا تو حالت خواب و بیداری یا تو همون حالت بیداری و تو سرشون الهامات یا صدایی میشنون که حالا دقیق نگفتن که صدای یا به صورت الهامه، یه سری آیات بهش میگن، یه سری ذکرها بهش میگن، برو اینو بخون. چرا هیبش اینا رو میگن؟ بخاطر دارن راهنماییش میکنن دیگه که زیاد قاطی ماجرا نشه. ولی معمولا ما انسان ها نمیدونیم، ولی از این برمیم ذکر میگیم، از اون میریم دعا میگیریم، از این برمیم نماز میخونیم، از اون میریم دعا مینویسیم، از اون برمیم نمیدونم خیرات میدیم، از اون برمیم تو زندگی دیگران دخالت میکنیم و قضاوت میکنیم. اینا با هم نمیسازه. و این موجودات نورانی با گفتن این آیات و ذکر میخواستن شخص زیاد نره تو تاریکی، گرفتار نشه، حجاب الهیش پاره نشه. متوجه این مسئله؟ و متاسفانه توی این مسیر اشخاص زیادی هستن که تا یه نفر رو میبینن به این شکل سوء استفاده میکنن، مخصوصا دعانویسان. از نظر من دعانویسان 99% نمیبینن، چشمشون باز نیست و وقتی شخصی رو میبینن حتی یه مقدار کوچولویی میبینه سری میخوان جذبش کنن و ازش سوء استفاده کنن. مبلغای بالا بهش میگن، مثلا میان بهش میگن آقا تو هر دعایی رو که کمکم بکنی یا هر شخصی رو که برام چک کنی اینقدر پول میدم، یا مثلا بیا این قلم بزن این دعا رو بنویس من اینقدر پول میدم. اون دعا نویسم که زرنگ بوده دیگه، فهمیده، همین که بهش گفته من جن شنل پوشی رو دیدم فهمیده، گفته یا پادشاهی پیششه یا یه سرلشکری پیششه یا یه جادوگر بزرگی پیششه. یه طرف هم داره یواش یواش میبینه و این دیدنه به مرور هرچی ورود کنه تو تاریکی این دیدنه هم بهتر میشه. اومده ازش استفاده کرده، سوء استفاده کرده. بهش گفته بیا در راه خدا به مردم کمک و گناه دارن، این دعاها رو بنویس قلم بزن. و متاسفانه ایشون هم نوشته، نمیدونسته، آگاه نبوده، اشتباهی انجام داده، قلم زده نوشته و معلوم نیست حالا چند تا دعا قلم زده. خب خیلی مهمه، حالا در ادامه میگم. و اون میدونسته اگر این قلم بزنه این جن اصلی وراثتی که باشه راحت‌تر ورود میکنه و راحت تسلط رو میگیره، تسلط قضیه رو میگیره و این دعانویسه داشته سوء استفاده میکنه. نکته خیلی مهمی که اشاره کردن توی ویدیوشون، گفتن اون دعانویسه منو تهدید میکرد وقتی بهش گفتم دیگه نمیخوام دعا بنویسم. خب تهدید کرد و به من میگفت مثلا الان تو داخل خونه چه لباسی پوشیدی؟ داری چه کار میکنی؟ از پشت گوشی مثلا بهش میگفته. خیلی مهمه گوش بدید. متاسفانه اکثر مردم فکر میکنن اگر دعانویس بهت گفت الان چه لباسی پوشیدی خیلی دعانویس بزرگیه. خب فکر میکنن مثلا این دیگه ته جادوگرای عالمه، در صورتی که این شکلی نیست. دوستان عزیز، جنی هست به اسم وشوشه، من قبلا در موردش کلیپ ساختم. این جن کوچولو، خب اینا میرن این احضار جن رو انجام میدن، حالا یا تو چند باری که انجام میدن این جنه میاد پیششون و این جنه همین جاها میشینه تو گوش حرف میزنه، میاد تو خونه شما نگاه میکنه به این میگه، نگاه میکنه به این میگه، تو گوشش میگه، ولی این شخصه نمیبینه.
متوجه این مدیوم نیست اصلا، یکی داره تو گوشش باش حرف میزنه. و اکثر دعانویسا، البته دعانویسایی که دیگه حالا خیلی ادعا دارن، میرن احضارات وشوشه رو انجام میدن برای خودشون، اکثرا این کارو میکنن، وشوشه رو میارن. بعد وشوش این جنه کوچولوه خب هیچ زوری نداره، هیچ زوری نداره، حتی زور اینو نداره بیاد یه اینجوری بهت بزنه، میدونی اصلا نمیتونه کاری بکنه با شما. و دعانویسا بازم میگم از این روشه. پس اگه دیدین دعانویس اومد بهت گفت الان تو خیابون فلان هستی، من دارم تو رو میبینم، بابا برو خدا روزی تو یه جا دیگه بده، جمع کن به ساعتته. میدونی اینا از وشوشه استفاده میکنن و وشوشه هم هیچ قدرتی نداره، خود دعانویس هم هیچی نیست. اینو داشته باشین پیش خودتون. پس اگر دعانویسی بهتون گفت سری نترسید، واو این طرف جادوگره، واو این نمیدونم جادوگر شرق، نمیدونم آلیس در سرزمین عجایبه، همه چی رو میتونه ببینه، همه چی رو میگه. نه، پس نترسین از این آدما و از تهدیداتشون هم نترسید. بعد وشوشه وقتی آیت الکرسی میخونی این سمتت 3 تا آیت الکرسی بخون، این سمتت 3 تا آیت الکرسی بخون، وشوشه نمیتونه ببینتت یا نزدیکت بشه. و سلام. بعد این جادوگر شهر قصه هاتون دیگه هیچی نمیبینه. متوجه شدین؟ این از این. خب تا اینجاش به هر حال دیگه گول خوردن این بنده خدا که فیلم فرستادن و قلم زدن و حالا خیلی هم هستن از تهدید دعانویسان میترسن دیگه. در صورتی نمیتونه واقعا کاری کنه. هر دعانویسی که به تهدیدتون کرد روزی 21 بار آیت الکرسی بخونید. هیچ کار خاصی هم نمیخواد بکنی. یه هرز امام علی، یه هرز جامه یا همون حجاب جامه به صورت بازوبند ببند، روزی 21 بار آیت الکرسی بخون تا یه مدتی، حالا تا اون دعانویسه هستش خسته بشه از قلم زدن، گرفتی؟ تا خسته بشه دیگه ول میکنه میره، دعاهاش هم اصلا رو تاثیر نمیکنه. نهایتاً یکم حالت بد میشه، حال خرابی به دست میده، کسل میشی، یا مثلا صورتتو میشوری حس میکنی هنوز صورت چربه، یا سردرد میگیری، یا درد توی کمر و پاها میگیری. خب اینا نشونه هاشه. ولی وقتی آیت الکرسی رو هی بخونی موکله نمیتونه ورود کنه تو سرت، اصلا میره و گاهنم میسوزن. و اکثر کسایی که قلم میزنن جناشون جنای خاصی نیستن، اصلا نترسید، این ترس به خودتون راه ندید. متوجه؟ نمیگم نداریم، ما جادو داریم که اصلا طرف یهو میاد خود بی خود میشه، یه حرفایی میزنه که اصلا تو شخصیتش نیست. خب ولی همون آیت الکرسی نجاتش میده، نمیذاره تسلط پیدا کنن روی ذهنش، چون جنا روی ذهن، چشم سوم و گلو، این 3 تا سری اتصال میزنن، یعنی چاکرای تاجی مال ذهن با چشم سوم و این گلو. خب سری اتصال میزنن، ذهنتو کنترل میکنه، ورود میکنه توی خوابت، توی خواب اذیتت میکنه، اتصال به ذهنت زده، داره توی خواب اذیتت میکنه. اینای دیدی میان میشینن پیش جنگیرا شروع میکنن حرف زدن، طرف جن اومده تو بدنش، دست به سینه اینجوری نشسته مثل بچه مثبتا، بچه زرنگه، داره صحبت میکنه خیلی راحت، میگه من جنم فلان اینجوری اونجوری. گرفتی؟ اینا اتصال به گلو زدن. اینو بدونید. تسخیر این مردمه که چشم باید کامل سیاه بشه یا چشم برگرده کامل، این میشه تسخیر. و صورت تعقیم، اینجا رو دیدین؟ حالا خطی نیست، اگه یکی تسخیر بشه اینجاش پر خط میشه، این دستا ای حالتی میشه که جکوله میشه. تسخیر اینه، نه اینکه یارو نمیدونم فیلمشو دیدین یا نه، جن اومده تو بدنه، جن اینجوری نشسته میگه دجال در اصفهان ظهور میکنه، یه خانومیه، این جن بابا میدونه تو چی میخوای، همونو بهت میگه، با مخت بازی میکنه، سوجت میکنه، همین. ولی این تسخیر نیست. تسخیر با هم مردمی که چشم سیاه بشه یا چشم کاملا برگرده، چهره تغییر، دست و پا تغییر، صدا هم که میگیم تغییر، زبان کلا تغییر میکنه. متوجهین؟ صدا کلفت و ضعیف شد،
اتصال به چاکرای گلو زده، پس تسخیر حساب نمیشه. خب این بنده خدا، این خانم که رفته بودن پیش یه دعانویسی، این دعانویسه یه سری چیزا رو حالا دعانویس بوده یا نبوده من نمیدونم، فکر کنم تو فیلمش اشاره نکن، یه شخصه یه سری وردا خونده، حالا معلوم نیست، شاید خانم نمیدونه، یا ورد خونده یا قرآن خونده، شاید رقیه شعری خونده، اینو تو فیلمشون اشاره نکردن، فقط گفتن ورد. خب نمیتونیم قضاوت کنیم، هر چی که خونده به هر حال یه چیزی از اینجاش زده بیرون از پشت گردن. حالا شاید یه وقتایی حس کنی اینجا اومده یا اینجا، ولی در اصل پشت گردنه، به خاطر اون فشار است که وقتی میزنه بیرون حس میکنی مثلا جای دیگه درد میگیره. یه چیزی قطع شده و باعث شده دیگه اون دوتا چشمو نبینه. خب ولی آیا جن کاملا از اتصالش رو قطع کرده؟ جن که تو بدنش نبوده، اتصال جن رو کاملا قطع کرده؟ خیر، قطع نکرده و هنوز اون جن شنل پوش وراستی هستش. خب در همین حد بگم فیلمی که داشتی میگرفتی همون دوربرا بود، اون هنوز هستش و این اتفاقی که افتاده از سر گردنت یه چیزی زده بیرون، در از اتصالات رو قطع کرده، یک، دوم انرژی خارها رو خارج کرده. اتصالات به چی رو قطع کرده؟ به ذهنت و انرژی خاری رو خارج کرده، به خاطر همین دردت خیلی زیاد بود. نکته خیلی مهمی اینه دوستانی که رقیه شعری میخونین، وقتی داریم برای یه نفر رقیه شعری میخونین لطفاً بگین چشماشو ببنده. ایشون میگفت من چشمام باز بوده، چشماشو ببنده. یه وقت باد جن میبینی از تو چشم میزنه، بنده خدا چشمش کور میشه. من الان دارم این نصیحت رو میکنم به اون عزیزان، حالا میشه هم بگین نصیحت، یه راهکار دیگه، میتونی چش طرف کور میکنه. خلاصه من اینجا نوشتم نگاه بکنم، این باد جن خارج شده. خب یه اتصال قطع شده، مس جنه از روش رفته دیگه، اون دوتا چشمو نمیدیده. اون دوتا چشم مال چیه؟ کسانی که دوتا چشم میبینن یا تک چشم میبینن، خوب گوش کنید، چند دلیل داره. دلیل اول، تمام کسانی که ورود میکنن به عرفان حلقه. خب تو عرفان حلقه من موردای خیلی زیادی داشتم که چشمی رو میدیدن، حالا یا تک چشم میدیدن یا دو چشم میدیدن. موقع خواب چشمشو میبسه، یه چشم واضح میبینه. دو، کسانی که اجنه جادوگر زمینی، جادوگری که توی اعماق زمین، اصطلاحاً تو ماورا بهش میگن کسانی که نزدیک هسته هستن، جادوگر قوی دارن، چشمو میبینن. متوجه شدین؟ سه، شیاطین از دنیای سایه ها، یعنی اینطوری بگم اجنه دنیای سایه ها، یعنی گرفتار اجنه دنیای سایه ها بشی چشم میبینی، گرفتار اجنه جادوگر ارضی زمینی بشی، قدیمی ها بزرگا چشم میبینی، تو عرفان حلقه باشی چشم میبینی. حالا تو عرفان حلقه ما کسایی هم داریم طرف اینقدر دیگه چاکراهاش داغونه هیچی هم ندیده، داریم محدودن، ما داریم بیشتر تعداد زیاد رو میگیم. من خودم موردای زیادی داشتم، حداقل 100 نفر بودن که چشمو میدیدن، عرفان حلقه ای بودن. خب این خانم تو فیلمش اشاره نکرد که اصلا قبلا تو عرفان حلقه بوده یا نه، اینا رو اشاره نکرده بود. به هر حال پس این نشون میده جنی که پیشش شنل داره جادوگریه از زمین. متوجه شدین که این دوتا چشم میدیده و از زمانی هم که دیدن چشما شروع شده این جن اومده نزدیک تا اون روز که خودشو بهت نشون داده تو کوچه و شما رفتی پیش یکی، حالا یا وردی خونده یا رقیه شعری خونده، دیگه اون چشمه رو ندیدی. چرا؟ چون اتصال قطع شده. خب این معنیش نیست که جن کشته شده یا رفته یا تموم شده، نه، اتصال قطع شده. پس متوجهین؟ اینم نکته مهم دیگهش. و یه حرفی زدن، گفتم من زمانی که گناه میکنم فکر میکنم اینا نزدیک میشن. بله، شما هر خطای اخلاقی و رفتاری که داشته باشه انسان وقتی گرفتار موجودات تاریکی میشه، چون اینا از اون انرژی میگیرن،
زود نزدیک میشن و از استفاده میکنن این فرصت از دروغت، غیبتت، خشمت، ناراحتیت یا هر گناهی. حالا مشروب بخوری، هر کاری بکنی، منظورم با این خانم نیست، کلی میگم، نزدیک میشن. بله این مسئله درسته. مورد بعدی ایشون گفتن ارتباطی در خواب با اموات خودشون داشتن. ببینیم ما ارتباطات در خواب با اموات رو باید خیلی دقیق نظر بدیم در موردش و چک کنیم و نظر دقیقی بدیم. خب حالا من نظر دقیقی روی این مسئله نمیدم، ولی در کل میگم شما یه محبت الهی داشتی، خب خرابش کردی متاسفانه و درست هم میشه، جای نگرانی هم نیست. یه محبت الهی داشتی، رو خودت کار کردی، حالا نمازات بوده، ذکرات بوده، محاسبه کردن اخلاقیات و رفتارهای خودت بوده و این از کودکی اصلا با تو بوده. چرا اینطور بوده؟ چون شما یک اتصالاتی در ماورا داشتی و این برای تو اصلا تو خونت بوده، از اجدادت بوده، به ارث رسیده، اتصالاتی داشتی، به خاطر همین بوده. اون 3 موجود نورانی هم که دیدی، این هم با اجدادت بودن قبلا، حالا اون به خاطر همین اومدن پیش شما، چون داشتی رو خودت کار میکردی، با خودت اوکی بودی، مسیر رو داشتی درست میرفتی. خب متاسفانه خراب شده، ناآگاه بودی، راه و اشتباه بهت گفتم. اموات هم که میبینین در خواب، خب درسته، کسایی که تو مسیر میرن اموات رو میتونن ببینن، یعنی در این راه سیر و سلوک میرن در خواب میتونن اموات رو ببینن، ولی خب باید زرنگ باشیم که گاهن همزادش نباشه، گاهن جن وراثتی نباشه بیاد طرف گول بزنه. خب ولی اشاره کردن، گفتن یکی از امواتشون رو توی خواب دیدن، بهش گفته که من نمازام، این همه نماز خوندم، نمازا اینجا به دردم نخورد. چرا به دردش نخورده؟ چون رو خودسازی خودش مشکل داشته شخص. متوجهیم؟ اخلاقیات، رفتارها، همه اینا مهمه. من همیشه تو همه کلیپام میگم آقا شمرم نماز میخوند، پس نمیشه بگی چون فقط نماز میخونم آدم خوبیم. نه، آدم خوب بودن به عملته، اخلاقت، رفتارت، همه چی تو باید روش کار کنی. انشالله برای ایشون هم حتما یه خیراتی بدین، حتما برای این امواتتون که تو خواب دیدین طلب بخشش از خداوند کنیم برای. و اگر میتونیم مثلا تو فامیلتون 5 نفر 6 نفر کسایی که باش رابطه نزدیک داشتن، بگین یه فاتحه براش بخونن، یه خیراتی بدن، یادی ازش بکنن انشالله. خب مورد بعدیشون که من ببینم همه موارد گفتم یه نگاه کنم، حاله بدنشون متاسفانه خب آسیب دیده دیگه، چون دیگه مسیر رو اشتباه رفت. حالا راه درمان، من فکر میکنم همه چی رو گفتم. راه درمان از آزار تو خوابت هم به خاطر اتصالات ذهنیته. راه درمان به چه شکله؟ ببینین شما باید 2 گوسفند دقیقه کنی. خب گوسفند اولت برای چیه؟ برای این جن شنل داره است، این ناکوتش کنیم، خب کلن تموم بشه. 1 برای جن وراثتیته، 2 برای حاله بدنته، 3 برای مسئله همزادته، چون لرزش فرکانسی همزاد برات به وجود اومده، این ترس زیادی هم که داری از اونه. نه همه کسایی که فیلمو میبینین ایشون این شکلیه. خب دعاهایی هم داشتی، یه سری دعاها گرفتی برای خودت، یه سری دعاها خانواده برات گرفتن. همه اینا یه گوسفند دقیقه میخواد دیگه که این مسئله حل بشه انشالله با امید خدا. گوسفند دوم برای چیه؟ ببینی شما قلم زدی، خب به هر حال یه سری دعاها نوشتی، درسته توبه کردی، خدا هم خیرت بده، ولی توبه کردنه در اصل مسئلت کامل نیست. اگر بخوای کامل حل بشه، این قلمی که زدی احتمال داره زندگی های رو مورد خراب شدن و آزار داده باشه. میدونی؟ یعنی در سرنوشت کسانی شما دخالت کردید، چون قلم زدی، دعا نوشتی. و این که فقط بگین توبه، من برای خودت میگم به هر حال تو دنیا گیر نکنی. گوسفند دوم برای چیه؟ عقیقه میکنیم که تمام فلانی مادر فلانی هر قلمی زده باطل بشه، هر قلمی که با دست ایشون انجام شده، هر دعا و سحر و هر چی که هست، طلسم و خب همه باطل بشن.
اینا باطل میشن، تموم میشه میره. و بین این دوتا گوسفند نباید، میتونی همزمان این کار رو انجام بدی، 2 دقیقه برای خودت بزنی، میتونی با فاصله، ولی فاصله زیاد نیفته. چرا؟ چون به هر حال شما وقتی قلم میزنی یک سری اجنه‌ای که مال دعا و جادو و این چیزا هستن دوربر شما میچرخن و اونا کار مفت که برات انجام نمیدن. خب اینا میان یه سری انرژی ها رو بگیرن و عجله ای هم ندارن ها، سر و حوصله میشینن تا بتونی برون فکنی کنی، سر و حوصله میشینن تا یه انرژی خوبی ازت بگیرن. خب کار عجله هم ندارن، اونا سنشون خیلی بالاست دیگه، مثلا 50 سال دنیا هم اصلا هیچیه براشون. خب اگر بیای گوسفند اولو بزنی، از اون شنلداره و جادوهایی که برات خودت اسم خودت گرفته بودی باطل بشن، راحت شی، ما میمونیم خادمین اون سحرا. اینا میمونن، میان سر وقتت، اینو مطمئن باش، اصلا هستن. شروع میکنن. الان چرا زیاد اذیتت نمیکنن؟ از اون شنلداره میترسن، واقعیت رو بهت بگم، از اون میترسن، فعلا زیاد اذیتت نمیکنن، اذیتشون فعلا در حد خوابه. چرا؟ اتصال ذهنت هم به اوناست، نه به شنلداره. اونجایی که رفتی رودوت خونده اتصال ذهنت رو از شنلداره قطع کرده، ولی اتصال اینا هست. اینا اذیت میکنن. شنلداره رو بزنیم اینا پررو میشن، میان اذیتت میکنن. پس به خاطر همین میگم اگر میخوای درمان کامل بشی، یا 2 تا حقیقت رو با هم بزن یا بینش یه فاصله کمی بذار، حالا دیگه نسبت به اون توان مالی خودت. و واقعیت امر رو بهت بگم، با مثلا اینکه چه روز رقیه شهری گوش بدی و اینا، این مسئله حل نمیشه. راستش رو بهت بگم، تازه شما وقتی حلقه میزنی کلا باید چه روز رقیه شهری هم گوش بدی. شما باد جن و مس جن و اینا رو از بدنت خارج کردن، ولی اونا هستن پیشتن. اصلا این ترسا، این استرسا، این که یه سری چیزا تو زندگیت خوب روال خودشو پیدا میکنه، به خاطر همینه. و نکته مهمی که بهش باید دقت بکنی، بعد از پاکسازی کاملی که انجام میدی، خب تا 4 ماه نباید به هیچ عنوان تو مباحث متافیزیکی ورود بکنی. یعنی چی؟ تمرین برون فکنی انجام نمیدی، پاکسازی چاکراها انجام نمیدی، اصلا این مسائل رو هیچ کاری نداری. برای چی؟ چون حاله بدنت آسیب دیده، حاله دور بدنت. این حاله باید خودشو جمع بکنه، درست بشه، خودشو خوب بگیره. گرفتی؟ قشنگ پاک بشی، بعدش حالا بری تو مباحث برون فکنی. یکی از دلایلی هم که اون حس به دست داده میشه به خاطر همون روح خودته، وجودی خودته، میترسه تو برون فکنی بکنی. چرا؟ چون میدونه اگه کالبد در بیاد این بغل یه جن شنلدار منتظرته و با این کالبد 1000 تا داستان میتونه انجام بده، حتی میتونه کالبدتو بدوزه ببره در دنیای خودشون. این مسائل هست. خب حالا برای شروعش حتما به صورت بازوبند و گردنی، هر دوتاش یه هرز باشه، هرز امام علی و حجاب جامع. بازوبند هرز امام علی و حجاب جامع، یا همون هرز جامع به صورت گردن آویز. بالشتو حتما عوض بکن، حتما کامل بالشتو عوض بکن و انشالله تو فکر حقیقت باش. خب تو فکر حقیقت باش، خیلی مهمه برات، چون این شنل داره خطرناکه. و همه این موارد رو من نگاه کنم، همه رو گفتم دیگه، وش گفتم شما از بچگی محبت الهی داشتی، کلا همینه. ببین همه کسایی که تو این وادی از بچگی هستن یه دوره گرفتاری رو دارن، واقعیتش همینه. و اکثرا مسیر رو اشتباه میرن و اکثرا به طور استادای بدی میخورن، اکثرا به طور دعانویسا میخورن، اکثرا به طور یه آدمای عجیب و غریبی میخورن. حالا این ور دعانویس بوده، احتمال داشته بخوری به طور یک کسایی هست به اسم متافیزیک میان با خدایان هندو و این چیزا سر کله میزنن. خب آچاماچاها میری اون طرف دیگه داستان داشتی، اون طرف یه داستان بدتر از این سرت میومد، خوب اون ور نرفتی. انشالله درست میشه و میگم 4 ماه تحمل بکنی، بعدش یواش یواش به مرور میای جلو با ذکر گفتن که مسیرت نری تو تاریکی
انرژی خارای تاریکی نیان نزدیکت، با تهذیب نفس، خودسازی، یا باش اگر دوست داشتی میتونی برون فکنی کنی. حالا این آموزشاشو من تو کانال آموزش میذارم. من خودم شخصا تا طرف یک دوره کامل روی چاکراهاش کار نکنه نمیام برون فکنی بهش آموزش بدم. به خاطر همین اون کانالم فعلا داره دیزلی میره جلو. چاکراها و همه رو خوب کار کنم، یواش یواش برون فکنی، مال چشم، همه اینا رو آموزش میدم با امید خدا. انشالله موفق باشین، خدا پشت و پناهت باشه. دوست داشتی خودت میتونی گوسفنداتو تهیه کنی، با همون ادمینی که پیام دادی پیام بده، گوسفند تو خودت تعیین کن، فقط من ذکراش و ایناشو میخونم و خب بهتم میگم گوسفند چطوری قربونی کنی و بین مردم پخش بکنی. اما حقیقت هیچ فرقی نمیکنه، فقط استخون دفن میشه و خودتون هم نباید از اون گوش بخورین. خدا پشت و پناه همه دوستان باشه. اگر دوست داشتین تجربیاتون رو به همین آدرسی که زیر میذارم بفرستین، هستم در خدمتتون دیگه. خدا پشت و پناهتون باشه. یا علی.